بگم که برای بقای مجله تصویری سینما رکس نیاز به حمایت شما بود. تا دقایقی دیگر شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستید.
شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستید با ویژه برنامه جنگ جمهوری اسلامی با جهان که در ساعت‌های گذشته خبرهایی که لحظه به لحظه داره به روز میشه، ساعت‌های خیلی وحشتناکی برای ما ایرانیان است. چرا؟ چون که این جنگ ما نیست، اما میتونه جنگی که جنگ ما نیست و اصلا ارتباطی به ما نداره جون من و تو ایرانی رو به خطر بندازه. جنگ جمهوری اسلامی است. مسیر این جنگ رو من و تو ایرانی در خیابان‌های ایران باید مشخص بکنیم. امروز در طول روز برنامه رو قطع نمی‌کنم، برنامه رو میذارم باشه و حالا اون قسمت‌هایی که قرار پوز بدم و استراحت بکنم و اینها موسیقی پخش میشه واسهتون که بتونم با کارشناسان متعددی گفتگو بکنم، وقت رو از دست ندم. وضعیت طوریه که لحظه به لحظه خبرها داره آپدیت میشه، لحظه به لحظه حملات اسرائیل داره وحشتناکتر میشه، لحظه به لحظه اسرائیل داره تأسیسات بیشتری از جمهوری اسلامی رو میزنه و جمهوری اسلامی تا این لحظه حتی یه فوش خار مادرم نتونسته داخل خاک ایران به اسرائیل بده. حملاتی موشک‌پرانی هایی که دیشب جمهوری اسلامی به خاک کشور اسرائیل داشت، اونطور که کابینه دولت اسرائیل مطرح کرده بودن و الان داریم میبینیم که اون حرفی که زدن رو دارن انجام میدن. گفته بودن اگر که غیر نظامیان رو هدف قرار بده جمهوری اسلامی، تهران رو با خاک یکسان میکنن و خاکستر میکنند و گزارش ها در دقیقه و ساعت های گذشته حاکی از اینه که حملات در تهران خیلی گسترده شده. در تمام نقاط ایران ارتش اسرائیل داره عملیات انجام میده و عملاً آسمان ایران دیگه از آن اسرائیل. دقایقی پیش سازمان هواپیمایی کشور عراق اعلام کرد که بسته بودن حریم هواییش رو تا ساعت 4 بعد از ظهر به وقت عراق تمدید کرده. دانشکده فنی و حرفه‌ای اصفهان اعلام کرد که آزمون‌های پایان ترم این دانشکده موقتاً لغو شدند. خبرگزاری‌های سپاه عنوان کردند که خبری مبنی بر ساقط کردن جنگنده اسرائیل رو منتشر کردن و تکذیب شده، چیزی که خیلی از اونهایی که به اصطلاح ضد جمهوری اسلامی هستن و به اصطلاح اپوزیسیون هستن دیروز خیلی روش داشتن مانور میدادند. دولت اسرائیل تکذیب کرد و الان بذارید خبرگزاری سپاه رو بخونم یه لحظه. آره، همون خبری که اسرائیل تکذیب کرده بود و خبرگزاری سپاه دوباره مجددا اون رو دست گرفتن و میگن نه همچین اتفاقی افتاده، اما ارتش اسرائیل رد کرد و گفته که این دروغی بیش نیست. قاعدتا اگر این گونه می بود خبرها از طریق رسانه‌های خود اسرائیل منتشر میشد. به هر حال در اسرائیل مانند ایران فعلی ما که جمهوری اسلامی وجود داره و دیکتاتوری داره میکنه و کارهای کثیف و کریه داره انجام میده، سانسور و اینجور مسائل نیست. و جونم برای یه لحظه فکر کردم مهمانم اومد رو خط، گوشی رو نگاه کردم. ارتش اسرائیل اعلام کرده که 7 سرباز در اثر اصابت موشک‌های بالستیک در مرکز اسرائیل به طور سطحی مجروح شدند. بعد خبرگزاری تسنیم گفته بخش‌هایی از شهر اشترینان از جمله یک شرکت خودروسازی در شمال غربی لرستان هدف اسرائیل قرار گرفته. پادگان حسین کرمانشاه مورد هدف قرار گرفته. در آبادان یک پادگان مورد هدف ساعتی پیش قرار گرفته بود و ارتش اسرائیل اعلام کرده که به دلیل نقص فنی پیش از یکی از حملات موشکی بالستیک جمهوری اسلامی در اوایل صبح شنبه هشدار اولیه صادر نکرده. ارتش اسرائیل اعلام کرده که این نقص بررسی و برطرف شده. آژیر خطر رو گویا در اسرائیل نزده بودن. رسانه‌های ایران از لغو نشست خبری منباقر قالیباف رئیس مجلس خبر دادن که قرار بود یک شنبه نشست خبری داشته باشه. وزیر خارجه آلمان وارد ریاض شد و با وزیر خارجه عربستان سعودی دیدار کرده که در مورد همین مسئله جنگ و اینجور چیزا بوده محوریت صحبتشون، که تا ساعت‌های آینده بدون تردید میاد بیرون که در مورد چه مسائلی صحبت کردن. یک مقام نظامی اسرائیلی در گفتگو با رسانه‌های اسرائیلی گفته تمام هواپیماها و خلبان‌های اسرائیلی در سلامت کامل هستند و به پایگاه‌های خودشون بعد از عملیات بازگشتند. انفجارهای پی در پی در اطراف یکی از پادگان‌های نظامی در آبادان گزارش شده است.
سپاه زنجان، سپاه تروریست جمهوری اسلامی در استان زنجان اعلام کرده که 3 نفر از نیروهای این ارگان تروریستی در حملات اسرائیل کشته شدند. صدا و سیمای جمهوری اسلامی اعلام کرده که علی بکای کریمی، منصور عسکری و سعید برجی از گردانندگان برنامه هسته‌ای در حملات اسرائیل کشته شدند. و یه نکته‌ای که هست، صفحه فارسی زبان ارتش اسرائیل هم دقایقی پیش در ایکس خودش یک لیستی رو تحت عنوان هلاکت در ضربه اول منتشر کرده که تک تک افرادی رو که داره به هلاکت میرسونه عکساشون رو داره میزنه، اسمها رو نوشته و عکس‌ها رو داره میزنه و یکی یکی داره تایید میکنه افرادی رو که به هلاکت رسونده. ساختمان‌های مسکونی در تل‌آویو مورد اصابت قرار گرفتند که برخی از ساختمان‌ها کاملا فرو ریختن بر اساس فیلم‌هایی که منتشر شده. منتظر هستم که نوید توبیان از کانال 12 اسرائیل برگرده که بتونه به ما ملحق بشه. تا فکر می‌کنم دقایقی دیگر هم مصطفی رشیدی به ما ملحق بشه. منتظر مصطفی هستم که بیاد. سخنگوی سابق وزارت خارجه ایران گفته درگیری نهایتاً با شیرینی تمام میشه. شیرینیش بدون تردید برای ملت ایرانه که مرگ تک تک شما خواهد بود. اسرائیل تصاویری از آمادگی نیروی هواییش برای حمله به ایران رو در ساعت‌های گذشته منتشر کرده و در انفجارهایی و صداهای آمبولانس در قزوین، در شرکت صنعتی قزوین گزارش شده. و رسول خادم در واکنش گفته که وطن من دوستت دارم. واکنش رسول خادم به جنگ بین اسرائیل گفته من وطن من دوستت دارم. داخل این روز حالا کاری به رسول خادم ندارم، نمیدونم موضوعش چیه، بعد ساعت‌های دیگه راحت‌تر صحبت کنه مشخص میشه. ولی خیلی از افرادی که سلبریتی ها هستن که در سالها ماهای گذشته مدام به کرات گفتم که آقا اینها آدم‌های حکومت هستن، اینها حکومتی هستن، اینها دلشون برای من و تو ایرانی نسوخته. میبینید که چگونه دارن آی وطن و آی فلان میکنن. زمانی که جمهوری اسلامی کارهای تروریستی میکرد آی کودک نمیدونم اسرائیلی میگفتید. زمانی که بچه‌های خودمون رو کف خیابان‌های ایران میکشت آی بچه وطن میگفتی که الان داری آی وطن میکنی. بعد الان جنگ من و تو ایرانی نیست. در این جنگ باید مشخص بشه که سمت جمهوری اسلامی هستید یا نه. در ساعت‌های گذشته خیلی از گروه‌ها کسانی که خواهان براندازی بودن به اصطلاح شروع کردن بیانیه دادن، محکوم کردن اسرائیل و فلان و بیسار اینا. و از همه مهمتر کارشناسان رسانه فارسی زبان سعودی یکی یکی قبل از شروع برنامه‌هاشون دارن محکوم میکنن حمله اسرائیل رو و بعد شروع میکنن صحبت کردن. یه جورایی انگار یک جمله از پیش نوشته شده برای تک تکشون هست. اینجاست که اهمیت رسانه‌های ملی مثل رسانه ملی من و تو و مجله ایرانی سینما رکس مشخص میشه که چگونه کنار ملت ایستادن و اونها کنار چه کس یا کسانی ایستادند. با کامنت و لایک و حمایت از مجله تصویری سینما رکس از این صدای مستقل و صدای ملی حمایت کنید. ایرانیانی که خارج از کشور هستند این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن و از مجله تصویری سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنند و یا اینکه ممبر بشن. لینک ممبرشیپ رو بالا پین کردم. ایرانیانی که خارج از کشور هستید تا 20 و چند روز دیگه اگر ممبر هامون به حداقل نرسه متاسفانه مجله تصویری سینما رکس تعطیل میشه و این حمایت های مالی شماست. مخصوصا در وضعیت جنگی که وجود داریم واقعا من تمام توانم رو گذاشتم، تمام تلاشم رو دارم میکنم که این رسانه باقی بمونه و پابرجا بمونه. از یه جایی به بعد دیگه حمایت های شماست که سبب بقای این رسانه میشه. به این خاطر که تصمیم گرفتم امروز برنامه رو یه تیک برم که قطع نکنم و دوباره برنامه دیگر شروع بکنم و اینا. بچهای کمیونیتی سینما رکس یه مقداری باید همکاری بیشتری بکنید. یک مقداری در کمیونیتی در اون قسمت چت ها باید صبوری بیشتری بکنید، کامنت های بیشتری بذارید که در الگوریتم یوتیوب بتونیم باقی بمونیم که ما بقیه اگر میخوان
اطلاعاتی داشته باشن یا اینکه تحلیل‌های تحلیلگران رو دنبال بکنن، واسهشون داخل یوتیوب بهشون پیشنهاد داده بشه. در نتیجه امروز کمک خیلی بزرگی تک تک شماها به من میکنید با حضور دائمیتون و باز هم میگم اخبار و اطلاعات رو از رسانه ملی من و تو دنبال بکنید در حوزه اتاق خبر من و تو، در حوزه اطلاع رسانی و خبر و در حوزه شهروند خبرنگاری به واسطه فیلم هایی که خود شما ملت ایران واسهشون میفرستید. عالی دارن کار میکنن، بی‌نظیر دارن کار میکنن و خبرها رو از کانال نمیدونم تلگرام و واتساپ عمو و شوهر عمو و خاله و دایی و عمو و مادر بزرگ و اینا دنبال نکنید. مراقب حاشیه سازی های جمهوری اسلامی باشید. تا چند تا خبر دیگه واسهتون مانیتور میکنم تا مصطفی به ما اضافه بشه. یه نکته هم بگم، سعید جان قاسمی نژاد ساعتی پیش در ایکس خودشون به یک نکته درستی اشاره کردن که متن نوشته سعید رو میخونم واسهتون. سعید جان قاسمی نژاد در ایکس خود نوشتند که با توجه به حمله جمهوری اسلامی به شهرهای پرجمعیت اسرائیل، امیدوارم یک، هم میهنانی که در مراکز زیرساختی اقتصادی کار میکنند در روزهای آینده در محل کار حاضر نشوند. سربازهای مراکز نظامی که باوری به نظام ندارند و شیفته شهادت نیستند در این مراکز حضور نیابند. حکومت ملاها ارزشی برای جان شما قائل نیست. خود را سپر انسانی جمهوری اسلامی نکنید. دقایقی پیش وزیر دفاع اسرائیل گفته که خامنه‌ای به شلیک موشک به مناطق مسکونی اگر ادامه دهد تهران خواهد سوخت. فیلم هایی که منتشر شده انتقال هواپیمای از فرودگاه مهرآباد رو داره نشون میده که تصاویر ماهواره‌ای هم که در ساعت‌های گذشته منتشر شده بود نشون میداد که تعدادی از هواپیماها در مهرآباد حالا سوختن یا اینکه در حال یه سری اتفاقاتی افتاده. یک سری حالا مشخص است که چه هواپیماهایی بودن که دیشب در حمله هایی که اسرائیل داشته صدمه دیدن یا اینکه کامل نابود شدن. گزارشگر من و تو ویدئویی رو منتشر کرده از انتقال هواپیما از فرودگاه مهرآباد. تصاویر ماهواره‌ای هم از انتقال این هواپیماها به مکانی نامعلوم گزارش شده که حالا معلوم نیست سران جمهوری اسلامی دارن فرار میکنن یا اینکه دارن هواپیماها رو از اونجا به جاهای دیگه منتقل میکنن. تصاویری از حمله موشکی اسرائیل در بروجرد اتاق خبر من و تو منتشر کرده. آبادانم که عرض کردم خدمتتون. خودروسازی فردا موتور در بروجرد مورد اصابت قرار گرفته. بعد به گزارش ارتش اسرائیل، رئیس ستاد کل ارتش و فرمانده نیروی هوایی این کشور اعلام کرده که
راه به سوی ایران هموارتر از گذشته است. ارتش اسرائیل تاکید کرده که عملیات‌ها مطابق برنامه‌هایی که از پیش تعیین شده در حال اجراست. همچنین اعلام کرده که جنگنده‌های اسرائیلی آماده از سرگیری حملات هوایی به تهران هستند. تهرانی‌ها از اون میخوام که اگر که شاغل هستید سر کار نرید، در مکان‌های عمومی در نزدیکی مراکز نظامی و اقتصادی و زیرساختی اگر هستید از اونجا فاصله بگیرید، مراقب جان خودتون باشید. جمهوری اسلامی برای جون من و توی ایرانیش ارزشی قائل نیست. در ساعت‌های گذشته در سوشال مدیا سایبری‌های جمهوری اسلامی، آدم‌های جمهوری اسلامی عکس و فیلم‌هایی منتشر کردن از شهرهای مختلف ایران که یکی کنار گوشه خیابون نشسته داره ساز میزنه که اصلا مشخص نیست که عکس واقعا مال امروز هست یا نه و به دنبال عادی سازی هستن. جمهوری اسلامی عادت داره که از جون من و توی ایرانی سپر انسانی بسازه. روزی که همین تعداد آدمی که دیروز اسرائیل به حرکت رسوند داشتن به من و توی ایرانی میگفتن که باد بزن بگیری تو با آفتابه نمیدونم قضای حاجت بکنید تو اینا، دیدید که عکس‌ها اومد بیرون. خودشون در پنت هاوس ها زندگی میکردن، در مناطق لاکچری و فوق لاکچری تهران داشتن زندگی میکردن. اینها واسه جون من و توی ایرانی هیچ ارزش قائل نیستند. منتظرم تا مصطفی رشیدی به ما ملحق بشه و تا ساعت دیگر هم مابقی تحلیلگران ملیگراد با زمانهای مشخصی، با زمانهایی که داخل کشورهای مختلف هستند به ما ملحق خواهند شد. ساعت 4 به وقت اروپای مرکزی، 3 به وقت بریتانیا، 5 به وقت تل‌آویو و 5:30 به وقت تهران. جلال احسانی راد مهمان برنامه خواهد بود. بعد از اون احتمالاً اگر که در جلسات نباشه محمود ابطحی به ما ملحق میشه. در طول روز آران کمانگر احتمال 99% به ما ملحق خواهد شد و جونم واسهتون بگه که منتظر هستم ببینم سعید جان قاسمی نژاد امروز جلسه داره یا نداره. جلسه نداشته باشه حتما با سعیدم گفتگویی خواهم داشت. اگر مجله تصویری سینما رکس رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که در جریان باشید. ایرانیانی که خارج از کشور هستید حمایت‌های مالی شما سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. ازتون میخوام که هم سوپر چت بزنید، هم اگر که تمایل دارید لینک ممبرشیپ رو پین کردم میتونید کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشید. حمایت‌های مالی شما سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. مصطفی رشیدی هم به ما ملحق شد. مصطفی اگر صداتو میوت بکنی، چون الان تو و موسیقی روی یک کانال هستی، داره صداتو میوت، ممنونم. حسین سفری سوپر چت زد، متشکرم. امیدوارم که مابقی ایرانیانی هم که خارج از کشور هستند بدانند که حمایت‌های اونها سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. سخنگوی ارتش اسرائیل اعلام کرده که در جریان حملات هوایی 24 ساعت گذشته به خاک ایران 9 نفر از دانشمندان و مقامات مرتبط با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو به هلاکت رسونده. حمله‌های اسرائیل به سایت موشکی کنگاور گزارش شده در ساعت‌های گذشته. رئیس هیئت رئیسه مجلس عباس گودرزی خواهان حذف اسرائیل شده. گفته اسرائیل باید حذف بشه. اونی که فعلا داره حذف میشه شما هستید، اونی که الان دنبال سولاخ موش میگرده و خودش رو زیر آفتابا قایم کرده شما هستید. در مورد تصاویر ماهواره‌ای از فرودگاه مهرآباد هم بهتون گفتم که دیشب گزارش‌های مبنی بر انفجارهای متعدد و پی در پی در فرودگاه مهرآباد بود. فرودگاه اسرائیل تا اطلاع ثانوی بسته است. فرودگاه بین‌المللی اسرائیل تا اطلاع ثانوی بسته است. در تبریز از پالایشگاه تبریز و چند پالایشگاه دیگر در نقاط مختلف ایران از صبح گزارش‌هایی مبنی بر انفجار منتشر شده است.
موج تازه حملات اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی از دقایق پیش شروع شده. دست کم 6 استان از جمله ایلام، آذربایجان شرقی، کرمانشاه، لرستان، گیلان و خوزستان موج این حملات هستند. طبق گزارش ها این حملات در مراکز بروجرد و مابقی شهرها توسط شهروندان گزارش شده. فیلم هایی در سوشال مدیا داره منتشر میشه که برخی از پادگان ها در این استان ها دود انفجار ازشون بلند شده و کم کم میرم سراغ مصطفی. فاتی محمدی هم ممبر مجله تصویری سینمارک شد. متشکرم فاتی جان. امیدوارم مابقی ایرانیان هم ممبر به ایرانیان خارج از کشور هم ممبر بشن، هم سوپر چت رو بزنن که حمایت‌های مالی شما سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشه. میام برای گفتگو کردن با مصطفی رشیدی کم کم. مصطفی خیلی خوش اومدی. چه اطلاعاتی یعنی چه تحلیلی در این چند ساعت نسبت به حمله‌های اسرائیل به جمهوری اسلامی و حمله‌هایی که جمهوری اسلامی به خاک کشور اسرائیل کرده؟ ارتش اسرائیل اعلام کرده بود که اگر جمهوری اسلامی به مناطق غیر نظامی حمله بکنه تهران رو تهران رو خاکستر داره میکنه و دقایق پیش هم خبری منتشر شد که موج جدید حملات اسرائیل شروع شده. الان نظر و دیدگاهت رو بگو. احتمال داره لابلای گفته‌ها و تحلیل‌های مصطفی اگر خبر مهمی بود که لحظه به لحظه خبرها دارن به روز میشن، اگر اتفاق مهمی بود صحبت‌های مصطفی رو استوب میکنم و خبر رو بهتون میگم و باز ادامه صحبت‌های مصطفی رو خواهیم شنید. مصطفی میشنوم. درود محمد. من نمیدونم صدای تو برای من قطع میشه. الان صدای منو همین اتفاق از سمت منم میفته. الان صدای منو داری؟ شنیدم چی گفتی ولی خب صحبت میکردی من بعضی موقع صدات برای من قطع میشد یا تصویرت فریز میشد. نمیدونم برای منم همینطور یا نه، یا شما صدای منو مصطفی احساس میکنم اینترنتت مشکل داره. الان صدات خوبه. الان میشنوم صداتو. درسته. ببینید با وضعیتی که داره پیش میره و یه سری پروازهای مشکوکی که از تهران صورت گرفته، احتمال برای این وجود داره که با توجه به افزایش تهدیدات اسرائیل برای اینکه احتمالاً بخواد شخص خامنه‌ای رو مورد هدف قرار بده، احتمال بسیار زیاد خامنه‌ای از محدوده تهران خارج شده و اون چیزی که وجود داره با توجه به گزارش رویترز که گفته هدف اسرائیل سقوط نظام جمهوری اسلامی است و با توجه به پیامایی که نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو به مردم ایران میفرسته که الان وقت شماست و آزادی در یک قدمی شما میتونید به آزادی برسید، طبیعتاً این کارزار یک کارزار مصطفی عذر میخوام صداتو اصلا ندارم. مصطفی جان ببخشید عذر میخوام صداتو. مصطفی صدای منو اگه داری صداتو اصلا ندارم. مشکل فکر کنم از اینترنتته. تا مصطفی اینترنت رو درست میکنه که بتونم صدا و تصویرش رو درست داشته باشم. چند خبر دیگه واسهتون میخونم تا مصطفی اینترنتش درست بشه بتونه باز با ما باشه. همچنان صدا و تصویر مصطفی رو درست ندارم. فکر کنم اینترنتش مشکل داره. تا اینترنت مصطفی درست میشه تعدادی خبری دیگه واسهتون مانیتور میکنم تا ببینم مشکل اینترنت مصطفی کی درست میشه و که بتونه به ما برگرده. نتانیاهو با نخست وزیر بریتانیا به صورت تلفنی
دقایقی پیش خبری منتشر شد که گفتگویی داشتند. سازمان تنظیم مقررات هسته‌ای عربستان سعودی اعلام کرده که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به این نهاد اطلاع داده هیچگونه آلودگی در مجاورت نطنز و اصفهان وجود نداره. وزیر خارجه بریتانیا در تماس تلفنی با عراقچی خواستار آرامش و جلوگیری از آسیب بیشتر به غیر نظامیان شده. خبرگزاری فارس از حمله اسرائیل به اهدافی در شهر موسیان استان ایلام خبر داده. رسانه‌های ایران از حمله اسرائیل به کارخانه بروژر رو که گفتم. برم ببینم اینترنت مصطفی چگونه شده. مصطفی رو از دست دادم، منتظرم مصطفی برگرده. باز ارتباط من با مصطفی دوباره درست شد، ولی تصویرت رو مصطفی پیکسل دارم. من نمیدونم صدای منو داری مصطفی؟ من نمیدونم، چون که اینترنتی که من ازش استفاده میکنم همونی که الان رو گوشی دارم شما رو نگاه میکنم، هیچ مشکلی نداره. اوکی، الان من میام. مصطفی ادامه بده ببینم. الان نسبتا صدات حداقل واسه من خیلی عالیه. بفرما، میشنوم. نمیدونم تا کجا. اگر از ابتدا شروع کنی خیلی ممنون میشم، چون خیلی صدات قطع و وصلی بود. ببینید، پروسه‌ای که داره اتفاق میفته و این روند افزایشی تنش‌ها بین جمهوری اسلامی و با توجه به اینکه جمهوری اسلامی به یک سری از نقاط مسکونی اسرائیل حمله کرده، اهداف که نمیشه گفت، حملات بدون هدف، صرفاً برای اینکه بگه من هم وجود دارم و من هم میتونم حمله بکنم، در حالی که خب همونجوری که ما میبینیم عملیاتی که اسرائیل در پیش گرفته یک عملیات ترکیبی بخشی از نیروهای اسرائیل در خاک ایران هستند، در شهرهای ایران. حتی سیستم لوجستیک ایجاد کردن در شهر تهران و به واسطه بعضی از خودروها پهپادها رو در سطح شهر جابجا میکنن و به موقع یک سری از نقاط رو مورد حمله قرار میدن. بحث شلیک پهپادها از آسمان هست، بحث حضور هواپیماها و شلیک موشک‌ها، و بخش دیگری هم شناساییه که به اعتقاد من یک سری از مراکز هم و پناهگاه‌ها داره شناسایی میشه با تکنولوژی‌های جدید که بعداً بتونن مورد هدف قرار بدن. اون چیزی که مشخص همونجوری که گفتم، بر اساس گزارش رویترز که گفته اسرائیل هدفش برانداختن جمهوری اسلامیه. اگر ما باز این رو تقلیل بدیم، ولی میتونیم بگیم که اسرائیل دو هدف داره: یک، زدن تأسیسات هسته‌ای و مراکز نظامی مؤثر، یعنی مراکز موشکی، و دوم، ساقط کردن جمهوری اسلامی. بر این اساس خب یک سری متغیر داریم، یک متغیر مردم ایران و یک متغیر ورود آمریکا به این جنگ و حتی احتمال داره ورود اروپا، در صورتی که جنگ بغرنج بشه و جمهوری اسلامی به اهداف جدیدی حمله بکنه. جمهوری اسلامی مدام که به اسرائیل حمله میکنه ولی به هدف مشخصی نمیتونه برسه، مجبوره که از نقاط نزدیک مورد هدف قرار بده، یعنی یک بحران انرژیک ایجاد کنه. خب بر اساس این وضعیت ما باید ببینیم که آیا مردم حضور پیدا خواهند کرد در خیابان، این یک متغیر، یا آمریکا ورود خواهد کرد، یا تمام این حالتها اتفاق میفته. اگر مردم حضور پیدا کنن یا آمریکا ورود کنه، طبیعتاً میشه گفت که دیگه پروژه سقوط نظام اتفاق افتاده. اگر هم باشد، با توجه به اینکه این درگیری ادامه پیدا میکنه، احتمال اینکه اسرائیل شخصاً به دنبال زدن خامنه‌ای باشه که به معنای سقوط رژیم هست، خب
این عملیات میتونه تا انتهای جمهوری اسلامی ادامه پیدا کنه، مخصوصا وضعیتی که اسرائیل اعلام کرده، بحث مانور آزاد و حضور آزاد در آسمان تهران است که الان پدافندا احتمالاً تا شب دیگه اون تتمه ضد هوایی رو هم اسرائیل میزنه که بتونه از روز بعد یک حضور آزاد بدون هیچ مانعی داشته باشه و اون موقع است که خیلی از اتفاقات به واسطه هواپیماهای F-35 و مهمتر از اون به لحاظ بعد عملیاتی وقتی که فضا فراهم باشه F-18 ها بر فراز آسمان ایران خواهند آمد. اگر خب جمهوری اسلامی دست اندازی بکنه به منافع ایالات متحده، ما F-22 رپتورها رو هم در آسمان ایران خواهیم دید و اون چیزی که هست، من نگاهی که به عملیات های اسرائیل دارم، یا اینکه هنوز مقر دقیق خامنه ای رو پیدا نکردن یا پیدا کردن و نیاز به موشک‌های خیلی سنگین وزن هست که باید توسط هواپیماهایی که میتونن حجم زیادی از مواد منفجره را حمل بکنن باید زده بشه. طبیعتاً وقتی جنگ جدی‌تر بشه و جمهوری اسلامی تعرض بیشتری به مناطق مسکونی بکنه، اگر تا همین الان هم خامنه ای تارگت نبوده، به تارگت اصلی جنگ تبدیل خواهد شد. یک سری پروازهای مشکوک میتواند داله بر این باشه که برخی از وابستگان خامنه ای و بیت دارن به جای دیگه منتقل میشن. حالا خود تهران خب یک سری پناهگاه داره، اینا خب به هر حال به حماس و خیلی یاد دادن زیر زمین سوراخ کنن و در یالهای میانی البرز، چون البرز چند لایه کوهستان است، اونجا یک سری باغ‌ها و پناهگاهی برای بیت رهبری و اعضای بیت رهبری و خامنه‌ای وجود داره. اون چیزی که میتونه این جنگ رو خیلی سریع تموم بکنه، این به نظر من زدن خامنه‌ای و شخص مجتبی است. با توجه به این که اگر دقت کرده باشیم، من قبلا هم در مورد باقری صحبت کردم، ولی باقری نیاز بیشتر بولد بشه. اصلاً دو تا گزینه کودتا که همیشه ازش صحبت میکردن که سپاهی‌ها کودتا کنن، جمهوری اسلامی حفظ کنن، خامنه‌ای رو برکنار کنن، یا سپاهی‌ها بیان و پروژه جانشینی مجتبی رو تسهیل بکنن، دقیقاً شخص بازی اصلیش باقری بوده. ببینید غلامعلی رشید به لحاظ عملیاتی و فنی در ستادکل بسیار با اهمیت بود، اما باقری به لحاظ مدیریت و رهبری جریان حامی مجتبی خامنه‌ای و اون تغییر مد نظرشون دقیقاً شخص مرکزی بوده و دیدیم که همین فاضل هاشمی هم اومد از رهبری مجتبی حمایت کرد. اینا همه یک تیمن که بخش‌های مختلفی دارن. با توجه به این که محمد باقری یک شخصی بود که با اصلاح طلب‌ها هم یک سری روابط داشت، ولی نه روابط دل و قلبه، از این که بتونه ازشون در راستای منافع مجتبی خامنه‌ای استفاده بکنه. خب زدن این تیپ افراد مؤثر در مدیریت نظامی امنیتی جمهوری اسلامی باعث شده که اگر در این شرایط خامنه‌ای و مجتبی زده بشن، جمهوری اسلامی سقوط بکنه. اگر در همون ابتدا بعضیا میگن خب خامنه‌ای رو میزدن، نه، این جریان اتفاقا کارش تسهیل میشد، سریعا درخواست تسلیم به ترامپ میداد، ما وارد مذاکره میشیم و جریان رو میچرخوند سمت دیگه ای که تغییرات و اون رهبری مجتبی یا حالا هر جوری شده در دست اینا بمونه. اما الان اسرائیل این افراد مؤثر رو از بین برده. این خیلی مهمه، حتی مهمتر از یکی مثل حاجی زاده که هوافضای سپاه بوده یا دانشمندان هسته‌ای. همین افرادی هستند که در ستادکل و سپاه زده شدن و در این شرایط اگر خامنه‌ای و مجتبی هم مورد هدف قرار بگیرن، من میگم که بدون ادامه تلفات و اتفاقات بیشتر جمهوری اسلامی به راحتی سقوط میکنه و زدن خامنه‌ای یعنی اینکه جلوی چشم مردم جمهوری اسلامی دیگه سقوط کرده و اون موقع ما حتما شاهد حضور میدانی مردم خواهیم بود. مصطفی دقایق پیش اسماعیل کوثری عضو کمیسیون امنیت ملی مجلس جمهوری اسلامی گفته بستن تنگه هرمز در دست بررسی است و با قطعیت کامل نسبت به این تصمیم مصمم هستیم و
داریم بررسی میکنیم. سپاه استان مرکزی در حمله اسرائیل به ناحیه مقاومت بسیج یکی از شهرستاناش گفته 2 نفر از اعضای سپاه کشته شدند و صفحه فارسی وزارت خارجه اسرائیل گفته که اسرائیل این مأموریت را نه تنها برای حفظ امنیت خود و شهروندانش انجام میدهد، بلکه آنچه انجام میدهد در راستای منافع همه ملت‌ها و کشورها نیز هست، از جمله مردم ایران و جهان را از خطر رژیم یاغی که دارای سلاح هسته‌ای باشد نجات می‌دهد. مصطفی، دیروز در ساعت‌های اولیه که خبر به هلاکت رسیدن سرداران سپاه اومد، ما دیدیم که اول 2 نفر رو جایگزین سلامی اون یکی اعلام کردن و بعد از چند ساعت اومدن 2 نفر دیگر رو اعلام کردند. فکر می‌کنید این تغییر چرا ایجاد شد؟ به این خاطر بود که خامنه‌ای یا اون سیستم امنیتی جمهوری اسلامی می‌خواست این 2 نفر رو از گزند به هلاکت رسیدن در امان نگه داره یا علت العلل دیگر بوده؟ ببینید، احمد وحیدی حلقه، یعنی نفر بعدی در حلقه اون ترانزیشن و سیستم انتقال حکومت به مجتبی خامنه‌ای است. یعنی بعد از محمد باقری، احمد وحیدی بسیار مهم. احمد وحیدی امین رهبری در مجمع تشخیص مصلحت نظام و در تمام دم و دستگاه حکومتی، هر جایی که یک دکونی خامنه‌ای درست کرده، وحیدی رو به عنوان چجوری بگم چشم و گوشش فرستاده، در اونجا حضور داره. اهمیت وحیدی بعد از باقری بسیار بالا است. من میبینم در شبکه‌ها بعضی موقع اسم باقری هست میشه و سلامی و این حاجی زاده رو مطرح میکنن، یعنی اینکه خیلی از تحلیلگران اصلا جمهوری اسلامی رو نمیشناسن و خیلی از رسانه‌چی اصلا نمیدونن در جمهوری اسلامی چه خبره. همونطور که عدم شناختشون و سطحی نگریشون نسبت به شخصیت خامنه‌ای و ساختار جمهوری اسلامی باعث شد خیلی از ارزیابی‌هاشون از آینده اشتباه از آب در بیاد. این که همش از مذاکره صحبت میکردن در این بحث، اون چیزی که من همش دنبالشم، آیا افرادی مثل وحیدی مورد هدف قرار خواهند گرفت؟ اول اومدن اعلام کردن که احمد وحیدی فرمانده سپاه بشه، سریع اونو کشیدن عقب، چون که قراره که احمد وحیدی کار باقری بکنه و اشتباهی که خامنه‌ای صورت داد در همون اول، البته نمیدونست اون موقع شرایط اینجوری نبود، قبل از 7 اکتبر بود، باقری رو گذاشت در تیررس به عنوان رئیس ستاد کل نیروهای مسلح و البته باور نمی‌کردن که اسرائیل از اون چارت، از بالای چارت به پایین شروع بکنه. حالا سیاری و وحیدی افرادی هستند که بسیار به لحاظ مدیریت برای جمهوری اسلامی مهمند. باور کنید که اگر اینها از بین برن، حتی توان سرکوب داخلی از دست میدن. فراموش نکنیم اشخاصی مثل قاسم سلیمانی، مثل احمد وحیدی، مثل سیاری و مثل باقری و یک سری افراد هستن مثل، حالا در سطح پایینتر، مثل دهقان و یک سری از سرداران بازنشسته که بسیار آدمای تکنیکالی هستن، یک خورده از دانش برخوردارن. اینهان که جمهوری اسلامی رو در داخل و بیرون سر پا نگه داشتن و الان اسرائیل به رأس اینها زد و وحیدی یک اشتباه لفظی از سمت جمهوری اسلامی بود که اول به عنوان جانشین سلامی اعلامش کردن و سریع برداشتن که همون یکی رو بذارن که اگر مورد هدف قرار گرفت خیلی آسیبی به اون سیستم مدیریت نظامی امنیتی جمهوری اسلامی نرسه. دلیلش همینه. بر اساس اون چیز شناختی که من از این افراد و نقششون در پروژه جانشینی و انتقال قدرت و حفظ جمهوری اسلامی دارم، میگم که دلیلش همین بود. متشکرم، مرسی. یک صحبتی اگر مصطفی داری بگو، اگر نه یه موسیقی گوش بدین تا خبرهای دیگر رو مانیتور بکنم و دوباره بازگردم به تو. نکته نظری چیزی هست؟ فقط من نمیدونم این اینترنت من بعضی موقع صدای شما قطع میشه. صدای تو هم واسه من همینطوریه. صدای تو هم واسه من همینطوریه، قطع و وصل میشه. نمیدونم اینترنت مشکلش امروز چیه. امیدوارم که در طول روز مشکلش حل بشه. الان نکته‌ای داری بگی یا برام واسه مانیتور کردن خبرها؟ نه، فقط یه چیزی که من بگم، باز البته خب میدونه الان همه دارن، باز خوب شد که الان رسانه‌ها باز شروع کردن و دارن دست جمهوری اسلامی رو میکنن. بسیاری از این کودکایی که فیلمشون میگیرن اولا جعلی هن. اصلا این تصاویر، من قبلا دیروز گفتم که از جنازه های سردخونه هم دارن سوء استفاده میکنن و اونهایی هم که واقعی هستن، بخش زیادیشون فرزندان و خانواده های همین تروریستا هستن.
تا دیروز این همه جوان کشته شد کسی چیزی نگفت، ولی وابستگان حکومتی بالاخره تاوان دارن پس میدن. در یه خونه یک تروریست نشسته داره شکار میشه، زنش و بچه‌ش هم اونجان. خب طبیعتا جنگ تاوان داره، جنگ هزینه داره و ما خوشحالیم که هزینهش فعلا داره به خود جمهوری اسلامی و همونایی که بچه‌های ایران رو میکشتن داره تحمیل میشه. اما جمهوری اسلامی متاسفانه داره بعضی از ساده دلها و ساده عقلها رو به اون تله خودش میندازه. یک سری ورزشکاری که از حالا در کشتی، در والیبال کشیدنشون بالا حق یه عده دیگه خورده شده، یا حالا خودشون از خانواده‌هایی هستن که خیلی اطلاع ندارن، در جریان بازی‌های سیاسی جمهوری اسلامی نیستن، الان به همشون دارن میگن که در پیج هاتون از این اخبار زرد جمهوری اسلامی حمایت بکنید. و خب این ورزشکارا هم میدونید یه سری جوون هستن بهشون علاقه دارن، خب تو همون حوزه ورزشی هستن. جمهوری اسلامی دست به کثافتکاری زده، یعنی تمام افراد رو الان یواش یواش باشون صحبت میکنه. خب یه ترسی هم در بین این اشخاص وجود داره، اینا که میخوان در تیم ملی رفتن میدونه که قبلا یک ترس رو دیدن و یک سری امتیازات هم میبینن. برای همین از اینا بعید نیست که در ادامه بیشتر دست به این حمایت از این اخبار زرد و فضاسازی جمهوری اسلامی. دیروز هم خودم اشاره کردم در راستای همین صحبتی که داری میکنه که از امروز جمهوری اسلامی کثافتکاری‌های تبلیغاتیش رو شروع خواهد کرد. ساعتی پیش هم فدراسیون تکواندو جمهوری اسلامی اعلام کرده که نوجوانی به اسم امیرعلی امینی تکواندوکار بوده، در جریان حملات هوایی شب اول اسرائیل در ایران جون خودش از دست داده که حالا باید ببینیم فرزند کدوم یکی از مقاماتی بوده که به هلاکت رسیده و اینها، چون در شب اول فقط نقطه زنی بوده. و اسرائیل هم تصاویری منتشر کرده، رسانه‌های اسرائیل هم تصاویری منتشر کردن از یاران قاسمیان، کودک 2 ماهه‌ای که در حمله عذرخواهی میکنم، در رسانه اسرائیل منتشر نکردن. کودک 2 ماهه‌ای در حمله اسرائیل در شرک چمران تهران جان خودش از دست داده، توسط رسانه‌های داخلی منتشر شده. صحت این قضیه رو نه میتونم تایید بکنم نه رد بکنم. حسین سفری هم نوشته از مصطفی سوالی دارم. خب حسین جان سوال تو باید بنویسی، ابتداش هر کدوم از بچه‌ها سوالی داشتید بنویسید، اولش سوال و بعد سوال رو و بعد بنویسید که من چشمم ببینه داخل کامنت ها که بتونم بخونم. این که بنویسی سوالی دارم، خب قربون شکل ماهیت بشم. سوال تو بنویس، ابتداش بنویس سوال و بعد بنویس حتما از مصطفی خواهم پرسید. میرم برای مانیتور کردن خبرها و مصطفی با ما هستش، قطع نمی‌کنم، مصطفی هستش کنار من و خبرها رو مانیتور می‌کنم واسهتون. این برنامه امروز رو قطع نمی‌کنم، یه تیک میرم برنامه رو تا زمانی که وسایل یکم داغ بکنه، بخوام یه نیم ساعت 1 ساعتی وسایل رو بذارم خنک بشه و یعنی خاموش بکنم که یه استراحتی بکنن و اینها. برنامه رو یه تیک میرم. از بچهای کامیونیتی میخوام که امروز عصای دست من باشید، کنار من باشید. حضور شما خیلی تاثیر داره که در الگوریتم یوتیوب به این خاطر که برنامه طولانی مدت هست باقی بمونیم. و نکته بعدی که وجود داره اینه که ایرانیانی که خارج از کشور هستید، مصطفی نکته ای رو میخواد بگه، من برمیگردم سراغ مصطفی جان بفرما. ببینید یه نکته‌ای که خیلی اهمیت داره اینه که تا به حال در طول 47 سال گذشته جمهوری اسلامی اینقدر به سقوط نزدیک نبوده. حتی در جریان اعتراضات مردمی جمهوری اسلامی بر لبه تیغ و رفتار اسرائیل داره نشون میده که اگر هفته آینده جمهوری اسلامی سقوط کرد تعجب نکنید. یعنی اینطوری بگم در این کارزار جمهوری اسلامی داره تمام ابزارش رو برای بقا به کار میگیره، جای تعجب نداره. فقط باید زمین بازی رسانه‌ای به جمهوری اسلامی واگذار نشه. و یه نکته هم هست، رسانه‌های ملیگرا یک خبر رو بدون کپشن و اضافه کردن یک سری چجوری بگم نکات نباید نشر بدن. من میبینم در رسانه‌ها، همه رسانه‌ها دارن میگن فلانی مال تیم فدراسیون فلان کشته شد. باید یک چیزی پایین توضیحی بیاد، نه اینکه بر این شکل انتشار خبر صحیح بر گزارش‌های جمهوری اسلامی. طبیعتاً وابستگان جمهوری اسلامی، بچه سپاهی ها همه در تمام تیم‌های ملی هستن. با رانت وارد والیبال شدن، فوتبال شدن، کشتی شدن، تنیس شدن، کاراته، تکواندو و همیشه باید مراقب اینا باشیم. و یه نکته هم بگم، بسیاری از خانواده‌های حکومتی در یک خانواده می‌بینی 3 تا فامیلی وجود داره، 3 تا نام خانوادگی متفاوت.
همیشه به اینا توجه کنیم. جمهوری اسلامی یک دریای کثافتیه که واقعا بعد از سقوط فقط میشه به عمق کثافتش پی برد. اما امروز نزدیکترین روز به سقوط جمهوری اسلامی، فقط این تو ذهنمون باشه. متشکرم. حسین سفری هم سوالی که از مصطفی داشت رو نگاه کردم ننوشتی. ناتینگ سوپر چت زد. متشکرم. نوشته که زمان تغییر فرا رسیده، یک پارچه برای ایران کنار هم می ایستیم. بدون تردید تا امیدوارم در دیشب خبرهایی مبنی بر اینکه در شهرک اکباتان بچهای اکباتان دوباره حماسه آفریدند و شروع به فریاد و شعار داده بودند منتشر شد که در سوشال مدیا که نیمه شب به وقت اروپای مرکزی بود که خبر رو کاور کردم و ایرانیان خارج از کشور لایک سوپر چت میتونید بزنید. لینک ممبر شیب رو بالا پین کردم. مجله تصویری سینمارکس با حمایت‌های مالی شماست که میتونه تداوم داشته باشه و سوپر چت زدن های شما و ممبر شدن که ممبر که بشید ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید در عوض این مجله ایرانی و مستقل که صدای ملت ایران است باقی خواهد موند و تداوم خواهد داشت. در طول روز با شما هستم همراه با تحلیلگران و کارشناسان ملی و ملیگرا. میرم به خبرها رو مانیتور کنم. بچهای کامیونیتی سینمارکس امروز عصای دست من هستید. حضور شما و تداوم حضور شما در قسمت چت ها خیلی به من کمک میکنه که هم بتونم استراحت بکنم، هم اینکه هم من هم مصطفی که ثابت تو در طول روز با هم هست، حالا بخواد یه غذای چیزی بخوره و اینها میره و برمیگرده و امیدوارم اینترنتش هم بهتر بشه که الان هنوز کیفیت اینترنتش واسه من خوب نیست. آقا کنارتون هستم. بچهای کامیونیتی هوای بخش چت رو داشته باشید. لایک، کامنت، سوپر چت و ممبر شدن فراموشتون نشه. لحظه به لحظه تحلیل های جنگ جمهوری اسلامی و اسرائیل رو واسهتون داریم مانیتور میکنیم. مصطفی رشیدی در بخش اول و در طول روز با من هست. در ادامه روز تحلیلگران و کارشناسان دیگری هم از جمله جلال احسانی راد، محمود ابطحی، آران کمانگر و دیگر تحلیلگران ملی و ملیگرا به ما ملحق خواهند شد. منتظر هستم که یکی یکی بچه‌ها از جلساتی که هستن بیان بیرون، چون روزهای پر کاری است برای تک تک فعالین سیاسی ملیگرا و پادشاهی خواه. اصلا بعید نیست که تا ساعت‌های آینده یا روزهای آینده خبری خودم واسهتون بگم که آقا خامنه‌ای از ایران فرار کرد یا بگم که جمهوری اسلامی سقوط کرد. در اون نتیجه باید آمادگی هر چیزی رو داشته باشیم و بچهای کامیونیتی هم که دمتون گرم دارید فعال کار میکنید. لایک، کامنت، سوپر چت فراموشتون نشه. ایرانیانی که خارج از کشور هستید میتونید رو لینکی که پین کردم در بخش کامنت ها کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینمارکس بشید. حمایت های شما سبب
بقای مجله تصویری سینمارکس میشه. عباس عراقچی دقایقی پیش در گفتگو با مسئول سیاست خارجه اتحادیه اروپا گفته تداوم مذاکرات با امریکا در وضعیتی که حملات اسرائیل ادامه دارد غیر قابل توجیه است، که این حدس رو دیروز هم میشد گفت که احتمالش خیلی کمه که جمهوری اسلامی پای میز مذاکره بره. اگر قرار بود پای میز مذاکره بره، اون بازی که ترامپ و نتانیاهو رو انداختن، اون شکافی که حتی ما که شهروندان عادی هستیم فریب خوردیم که چه برسه به مقامات جمهوری اسلامی. دیروز هم دیدم یکی پیام داده بود که نمیدونم چرا شمایی که الان دارید میگید که این بازی بوده، استراتژی بوده و تاکتیک نتانیاهو و ترامپ بوده، چرا نمیدونم گفتید که اینها فاصله گرفتن؟ آقا من یه شهروند عادی ام. وقتی یک حکومت دیکتاتور مستبدی مثل جمهوری اسلامی فریب میخوری، میخواید من فریب نخورم؟ فکر کردید مثلا چیه؟ بعد شمسی هم ممبر مجله تصویری سینمارکس شد. شمسی جان خیلی خوش اومدی به ممبرهای مجله تصویری سینمارکس. مابقی ایرانیانی هم که خارج از کشور هستند میتونن این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنند، از مجله تصویری سینمارکس حمایت مالی بکنن، یا اینکه مثل شمسی که الان ممبر بشن و ماهیانه هزینه اندکی پرداخت کنند. به دنبال حملات اسرائیل به تأسیسات اتمی جمهوری اسلامی، برخی از کارشناسان بر این باورند که تأسیسات غنیسازی شده زیرزمینی نتنز و فوردو آسیب قابل توجهی ندیدند، ولی اکنون درگیری‌های نظامی میان اسرائیل و جمهوری اسلامی وارد مرحله جدیدی شده و کارشناسان میگن که یک هشدار جدی برای جمهوری اسلامی است. تداوم این حمله ها آسیب وارد شده از حمله اسرائیل به یکی از سازه‌ها در فرودگاه مهرآباد تصاویرش اومد بیرون. در ساعت‌های گذشته، در نیمه شب گذشته، گزارش‌های شهروندی خیلی زیادی از حملات متعدد به مواضع نظامی و هسته‌ای جمهوری اسلامی بود و در شهر تهران در فرودگاه مهرآباد، اطراف فرودگاه مهرآباد. میرم سراغ مصطفی، گویا نکته‌ای داره مصطفی. میرم سراغ مصطفی جان، بفرما. محمد، اون پروازهایی که به سمت شمال ایران صورت گرفته گویا به روسیه رسیدن. یعنی خب اینا اون مسیریابشون رو یا اون جی پی اس ها همه چی رو خاموش کردن و این پرواز 5 تا پرواز به مسکو رفتن و اینا خب میتونه خیلی قابل توجه و مهم باشه، یا انتقال شخصیت ها بوده یا حتی بعضی از مسائل وابسته به بحث غنیسازی و اورانیوم جمهوری اسلامی که مورد هدف اسرائیل قرار نگیرن. حالا این هواپیما چه بوده بماند، ولی هواپیمای بزرگ جلوسه بوده، هواپیمای با ویژگی پرواز داخلی نبوده. و معاون رئیس کمیته دفاع دمای دولتی در روسیه الکسی ژوراولف گفته که تأسیسات آمریکایی در خاورمیانه اکنون اهداف مشروع برای ایرانن و رسما اومده یه جوری داره باعث تشدید جنگ میشه و گفته که مطمئنا در چنین شرایطی آمریکا نمیتونه نقش بره بیگناه بازی کنه و غرب هم که کلا اون بحث حقوق بشر و بحث قوانین بین‌المللی رو زیر پا گذاشته. قوانینی که فقط غربی ها میتونن تعیین بکنن و هر وقت خواستن زیر پا بذارن هیچ ارزشی برای هیچ کی دیگه نداره و خیلی ها فهمیدن. این واکنش معاون رئیس کمیته دفاع دمای دولتی بوده و خود سرگئی ریابکوف معاون وزیر امور خارجه روسیه. این مواضع بسیار قابل توجه هستند که مشخص میکنه این جنگ همچنان ادامه داره و یحتمل نتایج خوبی هم ازش بیرون بیاد.
مصطفی دقایق پیش شاهزاده رضا پهلوی پیامی تصویری رو منتشر کردن. اگر صدات رو میوت بکنین، چون مانیتور یکم و مانیتور 2 3 روی یک کانال صوتی هستن، پیام شاهزاده رو میذارم که پیام شاهزاده که خطاب به ملت ایران گفته رو من، تو و مخاطبین مجله تصویری سینما رکس گوش کنیم. پیام شاهزاده رضا پهلوی است که دقایقی پیش در سوشال مدیا و صفحه ایکس خودشون منتشر کردند. هم میهنانم جمهوری اسلامی و رهبران نالایق و جنایتکارش ایران ما را به جنگ کشاندند و مسئول و مقصر اصلی وضعیت کنونی هستند. این رژیم پس از دهه‌ها فساد و بیکفایتی و زورگویی در شکننده ترین و ضعیفترین وضعیت خود قرار گرفته است. اما شکستن نهایی آن تنها به دست پرقدرت ملت بزرگ ایران ممکن است. ایران متعلق به شماست و بازپسگیریش نیز در دستان شماست. هر نافرمانی شما، از جمله نرفتن به محل کار، کمکاری یا دیرکاری، میتواند ضربه مؤثر بر پیکر فرسوده این رژیم باشد. ما با هم و در کنار هم پیروز خواهیم شد. به نیروهای نظامی، انتظامی و امنیتی میگویم از این رژیم جدا شوید و به مردم بپیوندید. از جانب شما مردم به جامعه جهانی میگویم به جای مماشات با رژیم اسلامی از مردم ایران حمایت کنید. پاینده ایران، زنده باد ملت ایران. پیام شاهزاده رضا پهلوی بود که در پایان گفتن پاینده ایران و با پایندگی و آرزوی پایداری برای ایران پیامشون رو تموم کردن. تا مصطفی، چون احتمال میدم که پیام رو نشنیده باشه، پیام رو نمیدونم شنید یا نه، اگر که پیام شنیده اوکی، پس میام سراغ مصطفی که نظر و دیدگاه مصطفی. شاهزاده رضا پهلوی خطاب به مردم صحبت کردن که سرکارها نرید، به نیروهای نظامی و انتظامی گفتن که فاصله بگیرن از جمهوری اسلامی. این جمهوری اسلامی به حافظ جون اونها نیست و به ملت بپیوندند. و در کپشن ایکس خودشون هم شاهزاده رضا پهلوی همراه با این پیام نوشتن: جمهوری اسلامی پس از دهه‌ها فساد و بیکفایتی و زورگویی در شکننده ترین و ضعیف ترین وضعیت خود قرار گرفته است، اما شکستن نهایی آن تنها به دست پرقدرت ملت بزرگ ایران ممکن است. ایران متعلق به شماست و بازپسگیریش نیز در دستان شماست. میرم بریتانیا سراغ مصطفی، نظر و دیدگاهت نسبت به پیام شاهزاده. به هر حال حرف اول آخر رو رهبر انقلاب ملی ایرانیان شاهزاده رضا پهلوی میزنن که دیروز هم اشاره کردن که مردم خودشون باید بیان کف خیابان‌ها، و نظر و دیدگاه در مورد پیامی که منتشر کردند. بسیار به موقع و به جا، یعنی مثل همون اعتصابات کامیونداران که بود، دقیقاً به موقع و به جا اومدن این پیام تصویری رو دادن. چرا؟ ببینید، نیاز احساس میشد. الان در داخل یک سری ترس ها وجود داره که آیا ما آسیب میبینیم یا نه. اگر میخواهید آسیب نبینید، مخصوصا کسایی که در بخش‌های دولتی کار میکنید، با توجه به افزایش تنشات، کسانی که در جاهای دولتی کار میکنید یا در شرکت‌های خصوصی که رئیس اونها میدونید خصولتی است و وابسته به حکومت که اکثرا همینه، خب به سر کار نرید اگه جونتون رو میخواید. این نکته‌ای بود که من قبلا هم میخواستم بگم، چون تجربه دوستایی که داخل باشون صحبت میکردم و میترسم بهشون گفتم اگر احساس میکنید شرکت‌های خصوصی، مخصوصا بچه‌های مهندسی، وابستگی با جمهوری اسلامی داره، به هیچ وجه این مدت سر کار نرید. به هر حال اون شرکت شاید داره در بخشای دیگه کارایی میکنه که هدف مشروع برای اسرائیل باشه. و از سمت دیگه اثر نرفتن کار دقیقاً هم یک اعتصاب خاموش. جمهوری اسلامی در این وضعیت هیچ کاری در قبال اعتصابات برای سرکوب یعنی نمیتونه بکنه. پس این پیام یک پیام شفاف و به موقع بود و اینکه از مردم ایران دعوت میشه به خیابون بیان، دقیقاً اون الگوی جنگ و انقلابه. واقعاً اگه ما میخوایم به نتیجه برسیم، باید حرفای شاهزاده خیلی جدی مورد توجه قرار گرفته بشه. این حرفا باید
چجوری بگم به اون کسایی که خیلی توجه به الان به فضای مجازی نمیکنن یا نمیشنون اینها بهشون برسه و خیلی هم که لجاجت میکنن باید ببینید توی این مسیر این حرفای درستیه. برای هر عقل سلیمی این ویدیو یک ویدیوی خیلی کوتاه ولی گویای 2 مسئله بسیار مهم بود. به نظر من که خیلی واکنش هم به موقع و هم به جایی بود. متشکرم، مرسی مصطفی. یک هم موسیقی گوش بکنیم، هم من استراحت بکنم هم مصطفی استراحت بکنه و هر دو خبرها رو همزمان مانیتور بکنیم و جونم واسهتون بگیرین. نکته دیگه هم خدمتتون عرض بکنم اینه که سارا پهلوی هم سوپر چت زد، نوشته هموطنان عزیز احتمال کودتا به خطر افتادن مرزها و گسترش جنگ کاملا هست، انتظار بس است، وارد میدان شوید. امیدوارم در ساعت‌های آینده حضور تک تک شماها رو در شهرهای مختلف ایران کف خیابان‌ها ببینم، که چون که این اتفاق، این جنگ رو جنگ جمهوری اسلامی است و اسرائیل قدم اول رو برداشته، قدم آخر رو من و توی ایرانی باید برداریم، اما نه اون قدمی که سید علی خامنه‌ای میگه، قدمی که به نابودی سید علی خامنه‌ای ختم بشه و انقلاب ملیمون رو ختم بکنه. یه نکته جالبی هم که صبح داشتم خبرها رو قبل از که داخل برنامه بیام مانیتور می‌کردم، گویا جمهوری اسلامی در برخی از شهرهای ایران بسیج اومده ایست و بازرسی گذاشته داخل نقاط مختلف شهرها. اینا تصور کردن مثلا دهه 60 که دیگه مثلا ایست و بازرسی بذارن، و چون اینا عشق دهه 60 و شهادت و اینجور اسم عشق شهادت و اینا دارن، اینا هر کدوم یه اون بازیگر احمق ما سینمای جمهوری اسلامی جواد هاشمی درونی دارن. اینا حاجی می دهه 60 ایست و بازرسی گذاشتی، بعد اصلا تصور کردیم مثلا نیروی زمینی اسرائیل الان وارد میشه، مثلا وارد شهرها میشه، اون کماندوش اومدن زدن رفتن و نشیمنگاهتون هم پاره کردنش، غلطی نتونستید بکنید، زورتون به ملت ایران رسیده. مصطفی صداش رو اگر میوت بکنه من میتونم موسیقی رو بذارم تا خبرها رو مانیتور بکنم، دوباره برگردم با شما. اتاق خبر من و تو خبری یعنی خبر فوری زده که مذاکرات لغو شد. از الان به بعد، یعنی بعد تا ساعت‌های آینده، با توجه به لغو شدن مذاکرات که قابل پیش بینی بود، به بنبست رسیدن اون قابل پیش بینی بود، باید در ساعت آینده منتظر واکنش دونالد ترامپ باشیم که صبح در امریکا بشه، ببینیم که ترامپ چه واکنشی خواهد داشت نسبت به این قضیه. آیا آنطور که در گذشته گفته بود رهبری جنگ علیه جمهوری اسلامی رو در دست خودش خواهد گرفت یا همچنان در دست اسرائیل خواهد بود؟ بچه‌های کمیونیتی سینما رئیس، دستتون درد نکنه، واقعا فعالیتتون جانانه است. حضور شما امروز خیلی اهمیت داره واسه من، چون که برنامه رو یه تک قاعدتا نمیتونم 6-7 ساعت برنامه رو برم، هم باید با مهمان‌ها هماهنگ بکنم، هم باید استراحت بکنم، هم اینکه حضور شما سبب، یعنی
انرژی خیلی خوبی بهم میده. بچه‌ای هم که ایرانیانی هم که خارج از کشور هستند، ممبر شدن شما و سوپر چت زدن شما خیلی اهمیت داره، سبب میشه که مجله تصویری سینما رکس تداوم داشته باشه. این حمایت‌های مالی شماست که سبب بقای این رسانه مستقل میشه. من شغلی به جز روزنامه‌نگاری ندارم و تجهیزات و برنامه‌سازی با کیفیت خوب و اون حساسیت و وسواسی که نسبت به برنامه‌سازی دارم که به چشم و گوشتون احترام گذاشته باشم، هزینه‌های بالایی داره. همین سیستم ماهواره‌ای که برنامه رو استریم می‌کنم باش روی یوتیوب، خب ماهیانه هزینه زیادی است که داریم پرداخت می‌کنیم و این حمایت‌های شماست که سبب بقا میشه و سبب میشه که این رسانه ملی و پادشاهی خواه تداوم داشته باشه. بتونم با تحلیلگرانی که همه از آدم حسابیای مملکت هستن گفتگوهای متعدد داشته باشم، نظر و دیدگاهشون رو به شما منتقل کنم تا شماها بتونید قدرتمندتر فکر کنید و کف خیابان‌ها باشید و خیابان‌ها رو مصادره و از آن خود کنید. فرمانده انتظامی استان همدان دقایقی پیش در گفتگویی گفته در جریان عملیات شناسایی و اطلاعاتی صبح شنبه حبیب الله اکبریان رئیس پلیس امنیت عمومی اسدآباد و امیرحسین سیفی از مأموران انتظامی بر اثر اصابت پهباد کشته و یک نفر دیگر مجروح شده. عملاً اسرائیل همون کاری رو که با حزب الله کرد داره با آدم‌های جمهوری اسلامی میکنه، دونه دونه داره به هلاکت میرسونتشون. و سخنگوی ارتش اسرائیل هم گفته که 70 هواپیمای اسرائیلی در 24 ساعت گذشته 40 موضع در ایران رو هدف قرار دادند. ارتش اسرائیل اعلام کرده که ده‌ها سکوی پرتاب موشک در ایران منهدم شده است. دقایقی پیش ارتش اسرائیل در خبری فوری اعلام کرد که نیروی هوایی اسرائیل که عملیات در ایران را طبق برنامه‌ها پیش برده، از الان به بعد توانایی پرواز با جت‌های جنگنده بر فراز تهران را دارد که قابل توجه است و اتفاق خیلی مهمیه. یعنی عملاً آسمان ایران از این لحظه به بعد دست کشور و ارتش اسرائیل است. لحظه به لحظه به سرنگونی جمهوری اسلامی نزدیک و نزدیکتر میشیم. مخاطب و شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستید. بدانید آگاه باشید که این جنگ من و توی ایرانی نیست.
بدانید آگاه باشید. شنونده و بیننده مجله تصویری سینمارکس هستید. ایرانیانی که خارج از کشور هستند پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینمارکس میتونن حمایت مالی بکنن. این حمایت های شما سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشه. ایرانیانی که خارج از کشور هستید میتونید ممبر بشید. ایرانیانی داخل کشور اول ازتون میخوام اگر نزدیک مراکز نظامی و انتظامی و هسته‌ای هستید فاصله بگیرید، سر کارهاتون نرید. پیروزی نزدیک است، باید خیابان‌ها رو از آن خودمون بکنیم. یه استراحتی من و مصطفی میکنیم، خبرها رو مانیتور میکنیم و بعد دوباره برمیگردیم. برنامه رو قطع نمی‌کنم، برنامه هست تا حدوداً 10 دقیقه 15 دقیقه که یه نفسی بکشیم، هم من هم مصطفی و خبرها رو بتونیم مانیتور بکنیم. بچهای کامیونیتی برنامه دست شماست، برنامه رو داشته باشید تا با مصطفی برگردم خدمتتون. یه نفسی بکشم، یک نوشیدنی بنوشم، انرژی بگیرم، دوباره برگردم.
بدانید آگاه باشید، شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستید. تا دقایقی دیگر استراحتی من و مصطفی رشیدی بکنیم، به ادامه برنامه، یعنی به برنامه باز خواهیم گشت. در طول روز تحلیلگران و کارشناسان دیگری هم به مجله تصویری سینما رکس ملحق خواهند شد و دم بچهای کامیونیتی گرم که دارن کامنت میذارن و زنده نگه میدارن. عملا شما الان برنامه رو دست شماست و برنامه رو نگه دارید تا با مصطفی رشیدی بازگردیم. ایرانیانی که خارج از کشور هستید، این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید و یا اینکه روی لینکی که پین شده میتونید کلیک بکنید و ممبر مجله تصویری سینما رکس بشید. حمایت های شما سبب بقای این مجله ایرانی میشه.
بدانید آگاه باشید. شنونده و بیننده مجله تصویری سینما رکس هستیم. بریم برای مانیتور کردن خبرها و بعد ببینم مصطفی چه تحلیل و چه نظر و دیدگاهی داره بر اساس گزارش‌های منتشر شده در رسانه‌های حکومتی. در شیراز صداهای انفجار مربوط به حوالی صنایع الکترونیک شیراز سایران بوده که یکی از شرکت‌های وابسته به بخش نظامی و درسته بخش الکترونیک و اینا کار میکنه، ولی خب وابسته به بخش نظامی جمهوری اسلامی است. در بروجرد همچنان انفجارهایی در حال رخ دادن. در تبریز دود سیاهی در آسمان مشاهده میشه که در سوشال مدیا شهروندان گزارش کردند. یک مقام امریکایی در مصاحبه با واشنگتن پست گفته این موضوع که مذاکرات با جمهوری اسلامی با هدف گمراه کردن مقامات ایرانی و عدم توجه آنان به احتمال حمله اسرائیل بوده اشتباه است و درست نیست. و وزیر کشور فرانسه اعلام کرده که در حال افزایش تدابیر امنیتی در اطراف مکان‌های یهودی امریکاست. در برخی از نقاط ایران اینترنت وضعیتش کند شده و در بخشی از جاها پایداری نداره و اینترنت مختل شده. میام سراغ مصطفی. مصطفی چه گزارشی تو داری، چه تحلیلی داریم؟ بگو تا یکی دو سوال مثلا به وجود اومد ازت بپرسم. محمد، در شهر تبریز فکر کنم که با وضعیتی که اسرائیل داره اونجا ایجاد میکنه، خب توان سپاه به شدت کاهش پیدا کرده. بعضی از شهرها در غرب کشور شرایطی پیدا کردن که مردم میتونن راحت، به نظر من، یا الان یا در ساعات آینده بدون اینکه نیروی سرکوبی متوجهشون باشه حضور پیدا کنن، چون حجم تخریب و کشتار از سپاهیا و مراکز سپاه و حتی بخشی از مراکز استراتژیک ارتش خیلی گسترده است و خبرهایی که هست که تایید نشدن که حمله به ساختمان وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی است در تهران توسط اسرائیل. البته با توجه به اینکه اون تتمه پدافند جمهوری اسلامی در استان تهران داره از بین میره، احتمالاً از امشب یا فردا ما شاهد حرکت آزادانه هواپیماهای اسرائیلی بر فراز تهران خواهیم بود. با توجه به این وضعیت حتما در اون شرایط هواپیماهایی که رادارگریز نیستن اما میتونن موشک‌های سنگرشکن رو هم بکنن، هم میتونن بر آسمان تهران پدیدار بشن. اون چیزی که وجود داره اینه که مردم از بعضی از مناطق فاصله بگیرن. بعضی از مناطق مثل منطقه 4 تهران که البته ضلع شمالیش کلا خانواده‌های امنیتی‌ها و سپاهی‌ها هستن، فراموش نکنیم این شهرک چمران که میگن اکثریت وابستگان حکومت در اونجا حضور دارن و تقریبا میشه گفت که غیر از این که در پاسداران و جای مختلف هستن که مردم از بعضی از ساختمان‌هایی که میدونن وابستگان سپاهی در اونجا زندگی میکنن باید فاصله بگیرن. از این شهرک‌ها مینی سیتی و چمران و دقایقی اینا باید فاصله بگیرن. شهرک دقایقی جایی که خونه قاسم سلیمانی در اونجا بود، خانه محسن رضایی در اونجا هست و خیلی از سران سپاه اونجا که البته الان خودشون فرار کردن. مردم باید از اون محدوده فاصله بگیرن. یک شهرکی مثل شهرک دقایقی هیچ آدم عادی درش زندگی نمیکنه. تمام کادر سپاه و بعضا کادرهای وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه هستن. از این محدوده ها مردم باید فاصله بگیرن. بعضی از جاها مثل منطقه نزدیک به محله ولفجر و امیرآباد شمالی باید حتی الامکان از منطقه انرژی هسته‌ای فاصله بگیرن. و خب تهران یک سری جاهای مشخص داره، یک سری لکه‌های مشخص داره که مردم باید فاصله بگیرن تا میتونن ترددشون به محدوده پاستور، هم منطقه شمالیش و جنوبیش باید کم بشه تا میریم تو اون مسیر که میرسه به شورای اون منطقه دیوان عالی و شورای نگهبان. تمام اینا الان اهداف مشروع هستن
و احتمال اینکه آسیبی متوجه شخصی بشه زیاد هست. اونجا خوابگاه‌های زیادی هم هست که خودگردان هستن و افراد مجرد اونجا هستن، چه بخش مردها چه زنها. سعی بکنن اگه کاری ندارن از اونجا فاصله بگیرن از اون خوابگاه، چون چسبیده است به این مواضع، چون جنگ داره گسترش پیدا میکنه و طبیعتاً با واکنش جمهوری اسلامی، واکنش‌های بیشتر جمهوری اسلامی، اون محدوده حجم تخریب بیشتری به خودش خواهد دید. همچنین نزدیک چهارراه لشکر بعضی از پایگاه‌های ارتش و سپاه که البته انقدر در هم ادغام شدن که شاید اصلا مقامات نقاطی که بیشتر در اونجا تمرکز کنن تا ساختمان‌های خودشون. محدوده ها مشخصه، مردم باید از این حوزه ها فاصله بگیرن. حتی یه جایی مثل بوستان ولایت الان منطقه مرکزیش دیگه منطقه نظامی در شرایط جنگی و مردم نباید به اون بوستان ها اصلا برن، شاید خطری متوجهشون باشه و باید توجه کرد که جمهوری اسلامی احتمالاً که البته شروع کرده، احتمال داره به بعضی از مراکز حساس انسانی مثل بیمارستان ها ضرباتی وارد بکنه، از جمله در محدوده میدان هور و حالا بیمارستان های کودکان، زنان یا هر بیمارستان دیگری که بخواد این رو بر گردن اسرائیل بذاره. با تبلیغاتی وجود داره، خوابگاهی دانشجویی میتوانند تهدید بشن، مخصوصا اونایی که نزدیک به مراکز حساس هسته‌ای و نظامی هستن. اینا چیزایی که باید توجه بکنیم. و مسئله مهم دیگه عدم حضور مردم در ادارات دولتی در این روزها، چه به عنوان کارمند چه به عنوان ارباب رجوع، و همچنین شرکت‌های خصوصی که الان ما می‌بینیم بعضی از شرکت‌هایی که ما می‌بینیم عنوان صنعتی داره ولی مورد تهاجم اسرائیل قرار گرفته، به این دلیله که این شرکت‌ها، این کارخونه‌ها سال‌هاست که دارن قطعات موشکی جمهوری اسلامی را با پوشش شرکت‌های موتورسیکلت سازی و یخچال سازی و غیره دارن انجام میدن برای جمهوری اسلامی. اگر می‌بینید که بعضی از مراکز صنعتی که عنوان دیگری داره مورد حمله قرار گرفته، اصلا تعجب نکنید و اونجا کارکرد دوگانه داره. اینها این نکاتی است که مردم خیلی باید بهشون توجه کنن. اتفاقا الان داشتم مانیتور می‌کردم، فیلم‌هایی در سوشال مدیا منتشر شده، مردم منتشر کردن که کارخانه زاگرس خودرو در بروجرد به طور وحشتناکی منهدم شده که در تایید صحبت مصطفی است و چند نقطه از شیراز هم دودهای سیاهی در آسمان برخاسته که شهروندان شیرازی فیلم‌هاش رو برای اتاق خبر من و تو فرستادن و من و تو کاور کرده. و جونم واسهتون بگه که یک سال مصطفی در ساعت‌های گذشته داریم می‌بینیم که برخی از کارشناسانی که در شبکه‌های فارسی زبان سعودی مثل ایران اینترنشنال اینا دارن حضور پیدا می‌کنند، یکی یکی دارن محکوم می‌کنن حمله رو، نمیدونم به اسم بحث امنیت ملی، بحث به اسم نمیدونم حفاظت از ایران و فلان و بیسار و اینها دارن محکوم میکنن، در حالی که همین افراد زمانی که جمهوری اسلامی داشت جوانان وطن رو میکش. من خانه جنگ نیستم، من میگم جنگ بده، اما جمهوری اسلامی از جنگ بدتر ماهاست که دارم این صحبت رو میکنم. و در ماهای گذشته، در همون دوره‌ای که جمهوری اسلامی وعده صادقه 1 و 2 رو انجام داد، خب برنامه‌های متعددی ساختم که اگر جنگ تمام عیاری شکل بگیره که الان داریم می‌بینیم متاسفانه شکل گرفته، در کجای این بازی قراره بایستیم. با کارشناسان متعددی صحبت کردم، با افراد ملیگرایی متعددی صحبت کردم. دیروزم در برنامه دیروز گفتم آقا وظیفه من اینه که اخبار درست رو انعکاس بدم، نه سمت جمهوری اسلامی میستم، خواهان براندازی جمهوری اسلامی هستم. تک تک ماها بها باید بدیم. جمهوری اسلامی یا تک تک خانواده ما رو کف خیابان ها میکشه یا به واسطه جنگ خانواده ما خواهند مرد. تا زمانی که جمهوری اسلامی نره هیچ ایرانی امنیت و آسایش نداره و در نتیجه کنار جمهوری اسلامی نمیستم و نایستادم و نه کنار کسی میستم که داره به خاک کشورم حمله میکنه. اون به دنبال منافع ملی خودش، اسرائیل و امریکا. من و توی ایرانی باید به دنبال منافع ملی خودمون باشیم و منفعت ملی من و توی ایرانی
در خیابان‌های ایران است که رقم می‌خوره. مصطفی نظر در مورد صحبت این کارشناسان که میان به اسم نمیدونم ایران و منافع ملی و اینجور چیزها، نظر و دیدگاه چیه؟ بگو. و قبل از که مصطفی بگه این نکته هم بگم که سوپر چت بزنید، لایک کنید، کامنت بذارید. ممبر شدن شما خیلی اهمیت داره. لینک ممبر شدن رو یعنی لینک ممبرشیپ رو پین کردم واسهتون. حمایت‌های مالی شما سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. بعد از این نظر و دیدگاه مصطفی یه حدوداً 1 ساعت و نیم میرم استراحت بکنم، برنامه رو میبندم که بچهای کامیونیتی هم اذیت نشن و بعد مجددا برنامه دیگر خواهم گذاشت در طول روز با کارشناسان متعددی از جمله جلال احسانی راد، محمود ابطحی و حالا ببینم سعید جان قاسمی نژاد وقتش آزاد میشه امروز یا نه که باش گفتگویی داشته باشم. در طول روز با بچه‌ها مدام گفتگو خواهم کرد. 1 ساعت و نیم بعد از این صحبت‌های پایانی مصطفی برنامه رو قطع میکنم و بعد دوباره باز خواهم گشت. اگر مجله تصویری سینما رکس رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که زنگوله هم بزنید که در جریان برنامه‌ها قرار بگیرید. مصطفی صحبت پایانیت رو با توجه به سوالی که پرسیدم میشنوم. ببینید یکی مثل علی افشاری الان اومده کامل نقاب از صورتش انداخته. حالا اونایی که میان کامل جمهوری اسلامی سفید شویی میکنن که کاری باشون نداریم. این شخصی مثل علی افشاری که خودش رو اپوزیسیون هم نشون میده اومد و کاملا موضع ضد اسرائیل گرفت، حمله کرد به اسرائیل. اسرائیل کودکا رو کشته. همون مزخرفات و خزعبلاتی که چپ‌ها دارن میگن و اسلامگراها با اون به ارگاسم میرسن. این دقیقاً رابطه همیشگی بین چپ و اسلامگرایی هست. جالبه که سخنان علی افشاری رو کانال سپاه قدس و همین کانال‌های سپاه گذاشتن و گفتن با این عنوان: مشت محکم علی افشاری بر دهان این پسر کیه؟ فرخزاد کیه؟ رشته انگلشناسی نخوندم نمیشناسم. آره بله، گفته که مشت محکم علی افشاری بر دهان مجری وطن فروش ایران اینترنشنال. وقتی همچین افرادی رو شما چقدر میخواین ادای بی‌طرفی در بیارین و ادای این که رسانه ما حرفه‌ایه؟ آیا یه کسی که مستقیم داره از جنایت‌های جمهوری اسلامی حمایت میکنه در زمانی که مردم ایران دارن برای اینکه جمهوری اسلامی نباشد تلاش میکنن، میجنگن، وقتی تمام رسانه‌های جمهوری اسلامی در اختیار ایناست، شما چرا اینا رو دعوت میکنین تو رسانه‌تون؟ اگه واقعا رسانه شما به یه مرضی دچار نیست، شمایی که اینا رو دعوت میکنید همه چیز رو میگن و اینا سوژه های کانال‌های سپاه و کانال‌های امنیتی جمهوری اسلامی هم هست. یه وضعیتی که مرض چپ در وجود هر کسی که باشه، هر کاریش که بکنی دائم اسرائیل رو جنایتکار خطاب میکنه، همه حق رو به یه مشت تروریست غزه نشین میده. و الان هم درد این اشخاص بیش از این که این باشد که اسرائیل در خاک تهران جاهایی رو زده، درد اینها اینه که در غزه اسرائیل چی کار کرده و اینا عقده های غزه رو دارن در قضیه ایران هم پیاده میکنن. این مسئله اینه، یعنی اینها اصلا اساسا مشکلشون نیست حتی اگر یک سری ایرانی در این جریان این زد و خوردا بمیرن، اینا مرضشون همچنان همون غزه است، چون غزه یکی از قبله های مشترک کمونیسم و اسلام است، قبله مشترک است. میان در ایران اینترنشنال هر حرفی دلشون بخواد میزنن. حالا یک عده هم اومدن، من میبینم الان کم کم نقاب از صورت بعضیا که میگن ما ملی گراییم هم داره میفته. دیدم یه چند نفر استوری کردن عکس نتانیاهو و خامنه‌ای رو کنار هم گذاشتن، اینا دوتا شایسته رهبری ما نیستن. شما غلط کردین. نتانیاهو داره از ملتش دفاع میکنه، در ادامه اون تجاوز نه انتظار دارید اسرائیلیا بیان و وارد مذاکره بشن با حماس و بذارن حماس اونجا بمونه، باز حمایت قطر و گروه‌های مختلف از اون بشود و یک بار دیگه یک جنایت بزرگتر در قبال اسرائیل انجام بدن. اسرائیل همچین کاری نمیکنه و اتفاقا نتانیاهو یک رهبر شایسته برای ملت خودش هست، قابل احترام برای ملت خودش هست. بله اون بخش دومش رو که برای رد گم کنی گذاشتین، خامنه‌ای بسیار ناشایسته، مثل شمایی که از خامنه‌ای کثیف‌تر و دروتر هستین. خامنه‌ای یک دشمن محرز ماست، ولی شما یک مش آدم با نقاب هستی که یکی تو نقاب روشنفکر زده، یکی تو نقاب ملیگرا زده و بعضی موقع حتی بعضیاشون نقاب پادشاهی خواهی میزنن و بعضی هم این وسط سکوت کردن.
سکوت کردن که میدونید در ماهای گذشته یک سری بازی ها در آوردن وقتی که دعوت شدن به اون نشست مونیخ در جاهای مختلف. این جنگ باز داره یه عده رو، یک سری ناخالصی ها رو میاره رو و مردم به زیبایی اینا رو میشناسن. چه سکوت و چه حرفای گزاف، یکی به نعل زدن و یکی به میخ، و چه یک آدم بیشرافتی مثل علی افشاری که دیگه اون وقاحت و اوج کثافتش مشخصه، اینا هیچ فرقی با هم نمیکنن. همشون به خامنه‌ای کمک میکنن، حتی اگه یه فوش به خامنه‌ای بدن که بتونن 4 تا به نتانیاهو بدن. واقعیت اینه که جمهوری اسلامی ایران رو وارد این جنگ کرده. جنگ توش حلوا خیرات نمیکنن، آدم کشته میشه توش، جون گرفته میشه توش. اما تا الان من میگم بیشتر کسایی که اگر زن یا کودک هم بودن کشته شدن در شهرک چمران و دقایق اینها خانواده تروریستا هستن. با چه زبونی باید به اینا حالی بشه؟ یک رسانه باید اینا رو بازتاب. من امیدوارم که رسانه من و تو بیاد و دقیقاً این شهرک‌ها رو یکم کالبد شکافی بکنه برای مردم که بدونن کیا و تروریستا در اونجا جمع شدن. حتی خونه‌هایی که نزدیک اونجا هم هستن دادنشون به این رده‌های پایین نظامی‌های وابسته به جمهوری اسلامی در قالب چجوری بگم یک شرایطی ایجاد کردن که این خونه رو بدون هیچ پیشفروشی، هیچ پیش پرداختی در اقساط کاملا غیر معقول دادن به این وابستگان سپاه و کادرهای پایین سپاه در تهران هم الان دارن از اون خونه ها در نوبنیاد و مناطق هلوهاشون دارن برخوردار میشن و رسانه‌های بیرون و یک کثافت‌هایی مثل این اشخاص میان در ایران اینترنشنال میشینن و از عدم اطلاع مردم از این محلات، مردمی که در تهران هستن و در نزدیکی این محلات زندگی میکنن به خوبی میدونن اونجا تماما خانواده تروریست هست. بعضی از مجتمع‌ها هم که در ستارخان و در جای مختلف میبینی یک شقه ساختمون کلن آدمای امنیتی هستن. تنها جایی که احتمال داره افراد بیگناه کشته بشن در اثر هدفگیری دانشمندان هسته‌ای، همون چجوری بگم کسانی که برای جنایت‌های خامنه‌ای داشتن مغزشون رو فروخته بودن، فاحشگان مغزی، و اومدن به هسته‌ای شدن یک ضحاکی مثل خامنه‌ای کمک کردن. اینها در بین مردم قایم شدن چون کسی اینا رو نمیشناسه. به عنوان یک کرسی هم در دانشگاه بهشتی و تهران و جای مختلف دارن و به عنوان یک استاد دانشگاه در بین مردم پنهان شدن و دارن به جنایت‌های جمهوری اسلامی کمک میکنن. اینا وقتی مورد هدف قرار میگیرن با توجه به اینکه ساختمان‌هایی که در تهران ساخته میشه با اون سیستم غیر استاندارد و پر از فساد توسط این پیمانکارا ساخته میشه، اسرائیل دقیقاً همون طبقه رو هدف قرار میده، ولی غیر استاندارد بودن ساختمان‌ها باعث ریزش طبقات بالا و پایین هم میشه. توجه کنید جایی رو که سران سپاه رو میزنن فقط همون طبقه تخریب شده و در باغ مرکز شهر که این هسته‌ای‌ها رو هدف قرار گرفتن با توجه به فرسودگی بعضی از ساختمان‌ها یا غیر استاندارد بودن تلفات بالاتر رفته. اینا باید کاملا برای مردم تشریح بشه. الان هم من دیدم یه پوستر درست کردن که آریو برزن حافظ کشورش بود، ما پشت وطنمون می‌ایستیم. باید این رو هر جا دیدین به چجوری بگم یک ضد تبلیغات جمهوری اسلامی باید رفت. این که سپاهی جنایتکار تروریست آریو برزن نیست و همونجوری که فدوی در سال 97 گفت سپاه پاسداران پسوند ایران ندارد و آریو برزن برای ایران بود، برای ایران جنگید و برای ایران کشته شد. این جنایتکارا برای غزه و لبنان و آرمانهای مسکو جنگیدن و هیچ وقت لشکریان ضحاک علی نمیتونن شبیه سازی بشن با شخصی مثل آریو برزن و یک شخصیت تاریخی و اسطوره‌ای در تاریخ وطن پرستانه ایران. متشکرم مصطفی. دقایق پیش هم سایت اسرائیلی واینت گفته که
ارتش اسرائیل در ایران مانند غزه و لبنان داره حمله میکنه، یعنی همون سیستمی که اونجا بوده رو داره پیش میبره. با مصطفی موقتا خداحافظی میکنم. 2 ساعت دیگه با جلال احسانی راد برنامه رو شروع میکنم. بعدش نوید توبیان خواهد بود، بعد از نوید توبیان مصطفی رشیدی خواهد بود که و بعد ببینم که محمود جان ابطحی و سعید جان قاسمی نژاد وقتشون آزاد میشه بتونم در بعدش با اونها هم باشم یا نه. برنامه رو قطع میکنم. 2 ساعت دیگه باز میگردم با جلال احسانی راد، نوید توبیان و مصطفی رشیدی، دکتر ژئوپلیتیک ساکن بریتانیا. ملت شریف ایران آماده دفاع از وطن باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت. و در ابتدای میخوام ببخشید یه خبر فوری اومد. فیلم هایی منتشر شده که خودروهای زرعی در محله ذوالفقاری آبادان دچار آتش سوزی شدید شدن و دود سیاهی منطقه ذوالفقاری آبادان رو گرفته. منطقه ذوالفقاری دقیقاً قسمتی است که نزدیک به مرز دریایی با عراق هست، نزدیک لب شط هست. همون قسمتی است که در زمان جنگ 8 سال عراق میخواست که وارد بشه. مصطفی در این مورد نکته چیزی میخوای اضافه کنی، چیزی میخوای بگی؟ ببینید، واقعیت اینه که اسرائیل سر راه که داره یک جای هسته‌ای یا یک جای با کارکرد موشکی رو میزنه، هر جایی که به چشمش بیاد مهمات اضافه بیاره، دقیقاً مناطق سرکوب رو هم میزنه. من چند نقطه دیگر هم مشابه این دیدم و جالب اینه که اسرائیل دقیقاً بعضی از جاهایی که منشأ سرکوب مردم ایران بودن یواش یواش داره اینا رو میزنه و با خنثی شدن کامل پدافند در نیمه غربی کشور ایران شاهد خواهیم بود که این اتفاقات خیلی گسترده تر هم خواهد شد، چون اسرائیل نیتش اینه که این دفعه اگر مردم به میدان اومدن جمهوری اسلامی دستی برای سرکوب نداشته باشه. این خیلی قابل اهمیته. وقتی ما میبینیم مرکز سپاه رو در یه شهرستان میزنه که یک ساختمون عادیه که موشک درش نیست، بدونید که داره مرکزی رو میزنه که اون محدوده رو به لحاظ سرکوب تحت تاثیر قرار میده. من چند نمونه رو دیدم در چند تا شهر مرکز سپاه اون شهرستان رو زده. اون شهرستان مرکز سپاهش که میدونید کارکردش فقط سرکوب مردم ایرانه. اینا خیلی قابل توجهه و من احساس میکنم در ساعتهای اضافه آینده این اتفاقات بیشتر بشه که بعدم این خودش اونا درگیر نشون از تو کلامت اینا الان خودش یک نشونه در تایید صحبتت، نشونه ای که جمهوری اسلامی الان عملا نمیتونه نیروی سرکوب و نیروی مزدور خودش رو وارد خیابون ها بکنه. اینها هم در حال حاضر بعد خشتک‌های خودشون رو محکم بچسبن. در نتیجه بهترین موقعیته که مردم وارد خیابان ها بشن. خیابان ها رو بعد از آن خودمون بکنیم. مصطفی صحبت پایانیت رو. من میخوام بگم که نشونه ها داره به ما میگه که اسرائیل داره زمینه رو فراهم میکنه برای سقوط یا دست کم برای اینکه مردم به خیابون بیان، از شکل زدن بعضی از نقاط که الان اشاره کردیم. و این میتونه یه فرصتی برای ملت باشه. واقعا مردم وقتی حضور پیدا کنن در خیابون، اون چتر تبلیغات دروغین جمهوری اسلامی هم از بین میره. وقتی مردم بیان به خیابون، دیگر مردمی هم که دارن فریب جمهوری اسلامی رو میخورن به هوش میان و میفهمن که اینجا دیگه نقطه رفتن جمهوری اسلامی هست. این خیلی اهمیت داره. به نظر من در تمام تحلیل‌ها باید این سویه و این مسیر رو همیشه بهش توجه کرد. متشکرم. مصطفی رشیدی، دکتر ژئوپلیتیک، مهمان این قسمت از برنامه بود. بریک سوپر چت زد. تشکر میکنم بریک جان. امیدوارم مابقی ایرانیانی هم که خارج از کشور هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو بزنن و از مجله تصویری سینمارکس حمایت مالی بکنن. حمایت های شما سبب بقای مجله تصویری سینمارکس میشه. لحظه به لحظه خبرها داره آپدیت میشه. اسرائیل حملات گسترده تری رو داره انجام میده در خاک ایران و مواضع نظامی و هسته‌ای جمهوری اسلامی رو داره میزنه. احتمال داره تا ساعت‌های آینده خبرهایی بیاد که دیشب
تعداد دیگر از سران جمهوری اسلامی روشون دیشب عکس هایی اومد بیرون، فیلم هایی اومد بیرون که یک سری نقطه زنی ها در مرزداران و مابقی نقاط تهران بوده که هنوز خبری نیامده بیرون. من نمیتونم تایید بکنم یا رد بکنم بگم چی بوده و اینها. و عباس عراقچی هم وزیر خارجه جمهوری اسلامی در تماس تلفنی با وزیر خارجه جمهوری آذربایجان گفته که جمهوری اسلامی به حملات اسرائیل پاسخ قاطعی خواهد داد. اگر تونستید پاسخ بدید. احتمالش هست که تا ساعت آینده دونالد ترامپ با توجه به اینکه عباس عراقچی ساعت پیش گفته بود که مذاکرات ادامه نخواهد داشت و دور ششم برگزار که فردا قرار بود در مقصد برپا بشه و برپا نمیشه و برگزار نمیشه، باید منتظر واکنش دونالد ترامپ باشیم، در حالی که ترامپ دیروز گفته بود که مقامات جمهوری اسلامی تماس گرفتند با ترامپ و گفتند که خواهان مذاکره هستند. با لحن خیلی طحن آمیزی هم گفت. مونا صالحی هم الان سوپر چت زد. متشکرم مونا جان. امیدوارم که مابقی ایرانیان علاوه بر اینکه سوپر چت میزنن ممبر هم بشن. لینک ممبرشیپ رو پین کردم بالا، میتونید روی لینک کلیک بکنید و ماهیانه هزینه اندکی است که پرداخت میکنید، در عوض مجله تصویری سینما رکس میتونه تداوم داشته باشه. این رسانه ملی، این در واقع این مجله ایرانی با حمایت های شماست که میتونه تداوم داشته باشه. لحظات پر استرسی است برای منی که خانواده دارم، منی که تک تک شما خواهر و مادر و فک و فامیلم هستید، تک تک شما پاره‌های تنم هستید، نگران شما هستم. ولی خب جنگ بده، بله جمهوری اسلامی اما از جنگ بدتره. تا 2 ساعت دیگه که با جلال احسانی راد از کانادا، نوید توبیان تحلیلگر مسائل خاورمیانه و کارشناس ارشد مؤسسه ممری از اسرائیل تل‌آویو و مصطفی رشیدی دکترای ژئوپلیتیک از بریتانیا با شما برگردم. احتمال داره که محمود ابطحی قائم مقام حزب ایران نوین و سعید جان قاسمی نژاد هم به ما بپیوندن. منتظر پیامشون هستم که اکسپت بکنن که امروز ببینم وضعیت جلساتشون چگونه است، چون بچه‌ها شدیداً در جلسه هستند. باید از الان به فکر سرنگونی باشیم که سرنگونی جمهوری اسلامی اصلا غریب نیست که در ساعت‌ها یا روزهای آینده همینجا خودم بیام بهتون بگم که جمهوری اسلامی سقوط کرد، یا اینکه بیام بگم سید علی خامنه‌ای سقط شد، یا اینکه بیام بگم سید علی خامنه‌ای فرار کرد، که امیدوارم توسط مردم خود ایران زنده‌گیری بشه. با این باید خیلی کار داریم، باید جواب خیلی چیزها رو بده، جواب خیلی از خونهای ریخته شده رو باید بده. ملت حواستون باشه فریب بازی رسانه جمهوری اسلامی رو نخورید. نمیدونم آی وطن، آی فلان، این کارهایی که سلبریتی های جمهوری اسلامی در ساعت‌های گذشته دارن میکنند. جمهوری اسلامی کثافت، نکبت، دیکتاتور. امریکا و اسرائیل به دنبال منافع ملی خودشون هستن و من و توی ایرانی هم باید به دنبال منافع ملی خودمون باشیم. لایک، کامنت، سوپر چت فراموشتون نشه، ممبر بشید. این حمایت های مالی شما سبب بقای مجله تصویری سینما رکس میشه. درد و بلای تک تکتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران آماده دفاع از وطن باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما. محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. همونطوری که چوپان گوسفندهای خودش را راه میبرد. قضیه چی؟ آقای نماینده که عقبت به ما کردید. نه میقارم ساقا برنامه زدن، برنامه شهر رفتم دیدم بله یه سالونیست مثل یه کاباره. پسرها جوونا میان میشینن با هم مانوس میشن اونجا هم. غلط کردی تو کثافت بیشعور. بله یه برنامه هایی هست. بعد قسمت جالبش اینجاست. بله یه چند ساعتی گذشت، آخر شب شد با وقار تمام از یه طرف سند وارد شد. این رفت کلیدای برق رو یه مقدارش رو چیز کرد و بعض از چراغا رو خاموش کرد. وقار
من از ملت ایران عذر میخوام.